در نکنه واقعا خیلی قشنگه. خیلی ممنون. قشنگه دوست داری؟ خیلی قشنگه. دست در نکنه. به تعداد 10 عدد سکه طلای تبا بارآزادی شما را به عقد ابدی جناب آقای ابوالفضل باباپور در آن وکیل منش خانم. با همیده. عقد کردیم یه همشیرینی همین عقده. میشینی عقده؟ عقد کردم شد؟ درو. بله. بلاش. دیواش اصلا به در نمیخوره من توی خودم نه دوره نه حساب قشنگ یه درست میاد اگه درست نکنه شکایت کنم اخی باشه فیلم برای کانالم میخوام میذارم برای کانالم میخوام نه بابا برای بار بگیرید این نباید بگیرید جا فیلم بردارید خیلی تایت ریختی. برو دیگه بیرون فردا برو بیرون ماما برو بس برو فردا برو ماما آچان آبر یه خورده کلم نه تایت ندیم دارم نمیشورم سلام متاسفم ما اجازه راحتی واسه خود ما بیچاره هر باشون ما مطابقه برای یه میده اصلا کور نه که برای چرا خودش اصلا خبر خوبی دستش
باشه و دای تا الان من سوال رو خوشگذرونی کنی خوشگذرونیت نه یه هونمه خب نده زندگی کنم با کی با ابو عروسی چه زندگی کنم خب ده اصلا باید بیاد لاغل بگی یه مدتی یه جای زندگی کردم لاغل لاغل بیان دای که ابوالفضل فرستار من نه چه یه سال نیمیرو اصلا به نمیرو کار با دایی ابوالفضل هم زانه بلد بیان قبلا که کار می‌کرد. خیلی وقت نه، اصلا نمیرو. تو حالا دوش دای ابوالفضل من اذیت شدم خب اصلا کار رفتی با اونارم خدا که من خبر اونارم من ابوالفضل ما قبلا خوب من میرم زانه هم بلد بیام گم بلد چقدر یه هم بیده قلبی انصاف داره نه لاغل بیا اون چرا خونش انصاف کنه در وضعت خوبی سه کامل چرا هونه به پیرمرد بیچاره. اما بیسیتی کاری کردم در رفتم در ششتم قسمت روزی کردم که خوری من نریم خونه همونه حساب ساعت تا وسیله رو داد مونه حساب کردم وجودی مونه حساب کردم حساب کردم بازم بده کاری و ابوالفضل گام ابوالفضل حمیده نبود بیا بده کاریشو صاف کنه تو علاقه ره سر کار نه من سر کار نیستم نه با وضعش الان وضعش الحمدلله خوبه این واسه مالی پول خوبه می اتاق هرچی داشتیم نداشتیم می مادر هرچی اتاق چردیم دستی همسایه در نکنه یخچالی دام ما فضل بخوری استیبار بوی گاز استیبار خب چیزه من الان این پیرمرد بیچاره ناموره اولش که اگه تبینی هزینه نوری الان بفهمم مادر بفهمم خواهش کنید زهرا خیلی من اذیت شد اذیتت کرد یعنی ما با هم نون نمای خواهی نه باید بیا یه سری بزنیم نه وزن چطوره پیرمرد چطوره خوب نبیرید این خیلی گفتی تو با پیرمرد عروسی کن خب پیرمرد الان مجبور است که نگه عروسی که من با ابوالفضل تو لااقل میبری اونجا یه نگاه که نه پیرمرد مریضه خوبه با کار دارن لااقل اگه مثلا میگه وزن میگی وزن خوب نیست تو لااقل میگه تو خونه مردم میره کار کنی کامل رونه مردم کاری یه ساعت هم یه خونه ما لااقل بده کار بی من یه جزئی پولی دارم واسه خرجی بتام باقیش هم جزئی موقعی کار کنم الچی کار کنم تا تو بود دوباره هی بزنین و من الان میره دارم و میره اجازه اصلا من هیچ بیام رو حالا فرق کنه میگم آقا یه دیگه اون موقع خودیم ازدواج کنیم ولی دیگه میخوای از مجبور کنی لااقل بیا بده کاری تا صاف کن اینطوری که حساب کردی چند یه کار خیلی منو برگشت نمیبودم هولولی بودم عصبانی نه تو یه تاقی دیوامو نه گاز داشت یه بای لامپ بیشتر نداشت نه او داشت نه سیر زد هیچی نداشت تو باشه من خود اویوه حالا ما خوشحالی که ازدواج کردیم من طوری نیم ولی لااقل بیا حساب تو درست کن خوشیدی؟ بفرما مادر بیاد حساب تو باید بیا درست کنیم ما الان تو چطوری الان کرایه داری با حساب مگه میگی اینجا مستاجری حالا ما ابوالفضل همین دوشم اجاره خونه ما باید برام هم نرامش اوما بیسی اجاره خونه اوما خب چطوری مثلا طوری کرایه خونه بدی بده کاری من نمیشه لااقل همین مرزیه تو نگی زنکری طریق قرض بدی همین نامی رنسای کار و پرسای کار و هزار یه بدبختی تابتنی بدون کنیم یا آقا ندون چی نداره این آزار مثل آقا ده کار میکنم بیرم خود کاری کنم خب باشه نسیتی کاری چردم میره چه خب مگه رنسای کار پول دارم میدارم لااقل بیا روزی نیم ساعت ما که بیا نیم ساعت کار کنیم من نیترم بیام مفتی چی کار کنم مفتی بده کاری هی که تش بخرم هی تو بده کاری اگه هم نه باز به خدا میان شکایت کنم باید بده کاری تو بده مگه نمیگه پول مادر مگه نمیگه پول ندارم لااقل بیا تو خونه من همه کار دست به پیرمرد بنده دکتری برم زندگی رخت پاشه لااقل بیا کاری کنم بفرما مادر نه و لااقل به خاطری بچه‌ها بیچاره گذشت کرد و خود ابوالفضل گنگون طوری گذشت کنم حالا ولی یه واشاد نمیتونه پول نداره بیا تو خونه کار کنه من نیترم بیام خونه تو کار کنم دوباره مو پیرمرد اذیت میکنه با پیرمرد کار نداره مثلا ابوالفضل بشیای نینو بیام رو نه من اجازه ابوالفضل میگیرم که بیا کار کنی ببین ماشاءالله حالا وضعت هم یه اتاق ساختین ها اون موقع که من اومدم اینجا ساخته نبود نه من بدبختی نساختم جای بزرگ بد نیست خب این بخاری که داری الان یخچال و گاز و امکانات که داری فکر کنم این بخاری ابوالفضل ایسته دویشو یخچال هم گاز دست داری، همسایه در داری. نکنه یخچال هم همسایه دار ماشاءالله راست خوبی بود داری کار کنه راست خوبی هلا زهرا خانم میگه تو بیا اجاره هونه نه بیا حساب کتاب کنیم ببین چند داشتی خب نه مامی الان میگم درسته که تو دست بالا می دست بالا خالیه درسته با هم نون مچردیم شام بیاین الان 2 سال چقدر وقتی بریم اینجا یه سال 2 ساله خب میتونست روزی مثلا ماهی یا 10 روزی نیم ساعت بیان برای من کار کنه باش بده کارش چرا اگه تونستی همه این بچه هم ایرو به بابا تا بچه بیام مورد بار پیرمرد اذیت میکنه پیرمرد خیلی میره والا حالا فیلم ماشاءالله دیگه وضع خوشه بی یخچال و گاز حالا این گاز بده من گازم خرابه اگه برام بده کاری نی دارم نمی گاز یخچال بخورت میخوای بیاد گاز من بوری نمی گاز اصلا چه غذا درست کنم خب الان گاز میخوای یخچال بدی یک کدومش بالا یا یخچال یا گاز من الان بخوری خونه تو نه
خب خب نمیردم بیشتر رسیده بخاری خرابه میخوام یه بار جام درس خب تازه استرام پول خرابه خب قشنگ کاری نه بابا اصلا روشن نمیشه بخاری خب بیا برام بخوری نه بیا جام خرابه ایران میفروشمش یک کود رسونا نه. تو رسون هوای بخاریش خرابه اگه درست بود که میبردیش اون لحظه میگه سرش قضا درستی که مصیبت چلو قبلا سه پیش میشید درستی چرتم خب یک سال بعد توری بگم بیا نمیشه نه مادر دعوا میتونه بده کار علی خانم آدم کراش میتونه بده و بده کارش نمیتونه انشالله تا پول داره پولگیشون یا پول دیده کجا پول الان 2 ساله با ایران صبح ایران سرکار در زور یا میره قضا درست کنم ظرف کنم بشورم نه یه چهار که بزنم یکی دیگه داشتونه بیچاره اینا همسایه همون خب بازم میخوام قضا درست کنم ولی میشه مادر بری اگه نیومد خونم کار کنی یا بده کارش کوچولو کوچولو نیومد بده با من شکایت کنم یعنی چی گفتم شکایت کنم من هیچ چیزی نیستم دعوا نکنید دعوا که نداره با درستی من بهش بگم الان باید بیا انشالله پول داره پول دیده اون نداره میتونه تو خونه مردم بده کار کنه بیا تو خونه من کار کنه باشه بیا نمیدونم بیام خونه چی کار کنم خونم من صبح رقص کار تا بعد از ظهر هم کار کنم انجام میدم دکور وقتی که نوش بیام ستی کار کنم نه یه تلویزیونه اگه تلویزیونه بفرما ما در لب ولی شما ازدواج نکردید تو دیگه باید بشین تو خونه چیکار کنی شما دیگه با خرجیت بده فشارم که نداره گفت زنگ که نداره بیکار اصلا کار بکنم چون یعنی جیرش نمسته ایران شهر دنبال بار جرد یه بار زاوازا کنه بیا رو بار از بیای الان صبح تا الان رفت الان نومه نهار هم نومه بخیر ما گذشت که 2 ساله تا اصلا یه استرام از ما گیره نه یک فرصه یه زنگی لاغر یه عذرخواهی هم که ما گذشتی که یه تلفنی ضعیفی عذرخواهی که ما بده کاریم شورام بیکاره کلا همینه و ای بونه بوری بونه دوباره اذیتم ما اذیت یه میفهمیم یه شوهر کردی که ما دیگه اذیت نمی‌کنیم اون موقع فهمیم که ان شاء الله کار درست میشه همه چی درست میشه خب مرغا که داریم یه دونه مرغا نمیدیم من برم نمیداره پیرمرد چباب کنم چباب کنیم همه مرغ گوشت برش چباب نه خلق واسه چای بخور چیه؟ کجا فهمیشی مادر تای چایی میبردیم چرا بیا چایشو نمیخواد نه بیا یکی اصلا یه زنگی به من میزنه یه حالی بپرسه نه با هم نمک خوردی الان خود مادر میشینه مامان میشینه طوری نیست که ناراحتش نکن اون زمانیش که مثلا خود زندگی بی خانه میدم ما آوردمش امکانات دامش خوشی دونه طوری نگاه میشه ندیده با گذشت کنید با هم گذشته کنم به خاطری بچا دنیا یه لاغر یه تلفنی بزنه اون این خانه های پیرمر هاشون چطوره به خاطری عصبانه بلند و میاد الان مثلا خام صبح ایران سرکار بود فرزن صبح ایران سرکار ای بچه لنباخه میبرم صابون یه لنبام زر دوا کنه چی بچه ریوری سیچه این نبیده هونه یه چی داشت قشنگ شیستش مگه اون دفعه بده نکنن اما یه کار یه چیزی داره اول فرض بیاد هم لاغر بده کاریش کم تو که نگیم شرایطی داره میده الان تا حساب چه که چند میگن که خیلی دیگه داشتم اول فرض یادش نیست بد نگو خیلی ده و الان این زمین ماشی زاشی پو مرغ همینه زرفتی کنم این هونه نمینه ساختم برزی 15 میدم اصلا تو بیام برزی چند بیرم تو تمام برزی 5 تومن که به من بده راضی برزی 5 تومن از کارم الان خب بده کارم پیرمردم مریض هستم دست من یه وضع خوبی که گذشتی مگه نمیخواد نه خانم من الان قبلا چونه ای خانم بیرم سیش کاری چردم آشپزی چردم زاش روتم دفشه ششتم همه کارشه چردم اونم حساب کرد بعد رفتم سر کار گوشم پیله شده میسته گوشیدی اونا رو هم حساب کردم پس تو خونه کار که یا حسابشون کردم و برفض گام اونا رو حساب کردم نوشتم از اون کم کردم اینقدر دیگه بده کاری خانم حالا 500 تاشون بخشا به خاطر این بچه‌ها گویا مادر باقیش دیگه نمیتونم ببخشم من خودم باید برم کار کنم نه تا پرستار میگم برای پیرمرد 20 ساله گوشیدی پیرمرد 20 ساله باید پرستار بگیری یا به خودم رفتم کار حالا منظوره بینش ببینم پرستار بود نکنم یا منظوری بیا پرستاری کنی یا باید بده کاری تا بدی که من نرسم کار پرستار به چه خمه خب اینا رو مردا بیام اونجا بود نیده اذیتی کنه دوباره خواهی دعوا کنه نه یا دارو که بهش بدیم بخوره بیاد میخوابه قرص اعصاب حالا ما نامه از دارم خب نامه نوشتیم به خود امضا نکردیشه بله اگه نه خونم کار کنی یا بده کاری تا نهی با دادگاه وارد خونه تیمون که بیا میرو حالا هر کدوماش مادر خود قضاوت کن نه با دادگاه مالیات شهر نانه خب ناره الان میتونی که بیا مثلا الان میگیم همیشه اگه پول داره که پول بده من الان نامه ازش دارم خوش امضا که با امضا ما رضایت از خونه من میریم ها طوری نه حرف هر ناره
واسه زق یه چیز دیگه بعد زق بده کار من که خانم یه روز من در خونه هم خب گفت سلام بام شد حالا پس راسته کی بود درو خب پس همین سزاد که ما بیبی خب مومه میگه گفت تو دوستش امه بسیار بردشون بیم رفتم ته دویا برفرد رفتم ته همش رفتم یه خانمی که ته میتنامی ته همش رفتم من باشه خیلی ناراحته الان ما یه عمری رو نمای خودی رو با بیام تو خونه تا بگردم یعنی اطمینان از من نکه گفت من بچه میخوام چیکار که تو بچه منو بزنی توی نمیجا بگشت بیا اگه بچه نه من باش خوش را جشن نه هلا دم رفتم تا ته امه بسیار گفتم من اصلا شما رو دیگه نمیذارم بیای تو خونه تو منو بگردی اول فاز رضایت دارم بیا بگرده میشی بعدی خانم نه اطمینان از من نکه بچه بدو زیدی من میرم شکایت میکنم یه حرفا چیه ما یه عمری نون نمای خودت خزارم نکشیم که بچه‌شو نگیره ناراحت میشه من از کجا ساره ناشتم دلم اصلا ساره ناشتی بهشم همه زارت ساره ناشتم میتونست یه مادر ابوالفضل بگو برو تو خونه زهرا خانم ببین بچه من اونجا نیست مادر ابوالفضل اصلا با خوب نیست خانم ابوالفضل میفرستایی ابوالفضل خب اون تو جشن ابوالفضل میگه چیزی ندید این ما با من درگیر شد تو کوچه من اونجا آبرو داریم همسایه‌اش سلام نمیفهمه قبلا چیزی ایزری همسایه نبی که تچ میزری همو بوت میزری همه تیزری ها ایزری حقیقت بود بساط ضعف میکنی هرش میدوی معلوم هر روز قهری کنی زندگی تا تمیز میکردی همو پیاچ بادار کردی تو هم ساعتی پلو سردیگر به دعوایی کنن حرفی زدن خب باشه ما نه یه رو درست یه هستی تو خونه ما به دعوا برامون درستی که هلا به تامین میوای بیام سی اصلا ما میریم میخوریم از خانی میخوام بیارم اصلا از اولش تا آخر شب از خانم اصلا میوات رو نمیخوریم مثل یکی دو دیگه کنه زمان نگشت طوری نیست چیه مادر من از این زار ناراحتم که به توبت بمزه تو بچه رو دوتا دوزی بچه‌شو نمیام ناراحت میشه سازا بیا اینجا نه بیا اینجا نه راست نه کجا بودی گم شده بود بیا اینجا نه آقا سازا بیا اینجا نه مامان راست میگه دروغ میگه تو گم شده بودی بیا اینجا علی خانم بیا من میبریم بیا میگم تو گم شده بودی کجا می پیدا کردن کجا بودی پیدا شده رفتی خونه کی چه گم شده بودی خونه عمه خب ببین اونجا رو مامان قندار مشروبا شما رو دزدیدن بهش گفتی خود من خونه زهرا خانم نبودم بهش گفتی یا نه همه چرچردم خود خب بگو من خونه زهرا خانم بدر خونه ما گفت الا برم من تو خونه تا بگردم تو بچه من دزدیدن بیا بگشت بگشت چی خب نه بابا من ناراحت شدم بچه‌ش می‌خواستم چیکار چی بچه کنم هلا کار میده همه زانه جشن شش و همه شرطان بی همه زاغت اونه تو تنا خب تو میتونستی یه تلفنی بزنی از سزاد اونجاست یا نه نه که بلنشی با دعوا بیاد در خونه حسن دوانه چرتان نه با عصبانی دعوا بیاد در خونه تو ما یه زنگ میزنی میگفت سزاد اونجا حیا نیست که من ناراحت میشدم اینطوری که شما بدی من خیلی ناراحت شدم دست در نکنیم خواهد زحمت بده من که اصلا تو رو نمیبخشم تو من به من زدی فهمیدی؟ من بچه‌شو نمیام ناراحت لازم چاره نهاشتم به طرف زوجی خود بخش ولی ببین دستم خالیه تازه ما عروسی چرتی حالا همین دو شب دویا برفرس اومد که تو جیسیه هزار تا هر تا ماشاءالله خدا سلامتی بده خدای بود بچه‌ها بزرگ بیرون بیا پستش به من برد بیا اینجا بخور سپاش نه بابا ما یه عمری با هم مونه من خود دختره یا تومت میزنه تو تلفن که در تو تلفن که بود دارن میزنه زنگ میزنه بود سزاد خونه شما نیست هلا دست سزاد پیدا و بی چیزی اخلاقی چمنه و بی هلا این حرف حسابت چنه حرف حساب اینه که بیه نامه داری بکنم حساب درست کنی یه بدن گذاشت حساب من یه گذاشت میکنم یه بسته همین تا همین داشت بسته ماشاءالله باید یه حساب درست کنی پول داری و یا حساب میکنه یا لاتیتو گذشته هم دیگه کنیم این زهرا خانم هزار تومه من گذشت نکنیم مریم خانم نه با خیلی اذیتم چه خیلی سیشکار چردم خیلی که تچون زیره هر چی کار که اونجا من حساب کردم الان تو اون نامه نوشته بیشتر به سیریل نخنری بخوری من وسایل اونو که خرابه میخواد چیکار کنم انداختم بیرون چیزا داختشو بیارم وقتی خرابه استفاده باید میشه بیام اونه تو گاز میبیارم توبه میبیارم میخوام بسی به چرمون درست کنم مشکل باشه چیز خرابه که من خوری که انداختم دور بخوری وقتی قایم شدید انداختیش دور بخوری خب تو که تازه سرمش اصلا روشن نمیشد که این خراب بود روشنی آبی مثلا ویدیوش هم یه دارم هر کمی صدر کلانا بخوری خراب این بشه من شاهده هر کاری که مادر روشن نمی خب
اگه می‌خواستش که زودتر می‌مدید دنبالش نه حالا ترسی رو حرفات چند سال پیش زنیم میگه اینقدر کلی پول از تو گذشت کن 200 تومن که هیچی برگ گازی به صدا شستشویی که لباساش نشستی اصلا من چرا همون داشتم اصلا نیداشتم بیام من همون نداشتی استفاده کی از آب برگ یا نه خب پیر شدم کجا پول چه رفتم کار شدم با اون یه سلام پول یاد پول 2 تا نون هم نمیشه مادر اصلا دیگه روز تا طوری چیه من تنها آورد که طرفداری خانه بکنی یا طرفداری منم نه بگو یعنی تا پول بیشتری ده یعنی چه دیگه چند سال الان مادر الان چند ساله این خانم به خاطر یه گاز یه بخاری که خراب شده و که روشن هم نمیشه ببین من نه خانم بخاری تازه سیرم هر چند سال پیش زنه با یه بخاری خراب نمیخواست میدونست خراب زودتر نمیخوادش بخاری اگر ننداختش یا برش یه برش نیرو نه خانم الان زلوتی چی نیگو الان خشت اینا چه بومن ایزنه اصلا بخوری نیرو اصلا ایتر رفتان نه مادر بگو مگه این دیوونه که تنه بزنه حتما یه عیبی ازت میبینه خب الان بچه‌هاش اونجا اذیت میکنه خب پدر من حوصله نداره میگن زارو بزن اینجا رخت پاشه بچه‌هاش رخت پاشه کنه پوشی دیگه نه باشه هر وقت درسان رو درسان بازو بیام پیش چطور باید و اینو بگی پول منه بیام باشه حالا من بیا تا پول گیرته است از پوشه بگی یعنی یه پیرمرد سر دستش پیرمرد پیرمرد بیچاره مریض آقا دیروز با جایده 5-6 تومن فقط خرج داروش رو داده شد الان دستم خالی هم استاپ پیلت نبرم الان هر چی هی کاری کنم پیلت زاره همیتونه نه الان تا پول گیرته است خوب ما که خانم الان نگفتی یه دفعه بده چند الان 3 ساله زه تازه من خانم این هونه نرخم ابوالفضل ساختیم کار شدیم ساختیم حالا با خورده وقتا زن که بده کاری دیدوی من که نگفتم یه دفعه بده من بگی داشت یه پولش بده این که نشد زندگی زن میگه بخاری بده زن بده کارمون نمیکنه وقتی ما نبینه ما خب این اگه ننداخت خب از زیر یاد خونه میگه بچه‌م پیش شما از میگه بخاری بده پناه یه چیز دیگه تو خونه خیلی وسیله اصلا بخوری تهران نیسته ظرفلام که لن همون جای حالا بیا نگاه کن از چیزی اونجا هست چند تا قابلمه داشتم خیلی ظرف مورد داشت بابا الکی ظرفات بیا موقع هست نه بابا سر الکی بخوام الکی بیا مثل موقع که هر رو دعوا درست به تو خونه او ما ظرفلی چون رشق غذا درست شد همش اینجا خام میده چه میوه مادر میوه میخواد چیکار یعنی چه من میوه نمیخورم بخواه تو این عصبانی نشد این تا پول گیرته اصلا خود وقت زن برام یعنی چه میوه بخور میوه بخور میوه‌اش اصلا به در نمیخوره من تو میوه میخورم نه دوره نه اصلا قدیمی حساب قشنگ یه درست میره اگه درست نکنه شکایت کنم اخی شکار چه بده باشو یعنی چه فکر من میوه نخوردم یا میوه بخوری یه حساب درست نکنه یه تومت میزنه یعنی چه کردم زشته؟ اون موقع زشت نبود اومدی تو مزه به پسر دزدیدی؟ نگفتم دوستیش گفتم شاید اومده بود بچه اومده بود تیتو تیتوی بلفرس هم رفتم همه جا رفتم باشه اون موقع اومدی گفتی پسر دزدیدی اون موقع زشت نبود ها؟ الان فرام خانم ایگو چه میشه؟ قشنگ بیا حساب تو درست میانه شکایت کنم عصبانی و پیرمرد که دستش هم خیلی عصبانی شکنه من اخلاقشون این رفتارشون خیلی ناراحته اینقدر اعصابش خیلی خیلی من صرفش کنم اون سارا خانم دوی ابوالفضل وقتی تیش کنهشن چه خیلی وقتی نیمه رو باز وقتی پولش بهش میده خورده بگم الان دستم خالی اجمی داشته بود خمی الانی دامش بی نیم سریعش بی نام سریعش با فضلم نام سریعش بی ندیه لایتم من برداشت شاید میانجی یعنی که میانجی کنم پول بهش بده پول بده میده کنتوری نیسلا اوه کنتوری نیست ما گذشت داشته باشی من با پول بده توری نیست حالا شما هم دلشی پولش بده گرانه من خوشی سر کار باش ابوالفضل بیا باش حرف بزن ابوالفضل انگ نداره چند پی گرفتاری منه بره
طوری انشالله درست میشه خدا حافظ میرای بخریدم پول شنوایی داری دست در سمیرت هم نخریدی نداشت میرت هم دست بخیری در خیلی ممنون. بوش خدا باشه ایشان باشه زهرا خانم آوردش نقشه میتونه بیتی خورده قبلا با همه خوب بیری تو خود دیری چه به زور خواستم اینه بینه پیره میره زهرا خانم بردارن واسه دست نمیگه چه رد دست در باشه الان من یه کار چیشی رو حتما کنم با بود کردن صحبت کنم درست کنیم باید خوب زشته بوش یه میرم نخرید دست در بکن خیلی ممنون ایشان باشه خدا حافظ سلامت باشید یه بار خود سلامت باشید صدق ستایش مامان بیا تا بینیم پاشو باش بکت بگی مامان خدا بدین باز بخیر بدین باز بقى پای زهرا خانم هستن به این آسوب بدین باز هلا رو پس میتونه تویه نمیده چه بگی میکنه ستایش بیا پیشی فرید داشتیم نیمه بخور برای قاشق چشی؟ تخم مرغ درست کنم براتون مامان؟ تخم مرغ دوست داری برات درست کنم؟ خواهی ندارش سجا تخم مرغ درست کنم براتون مامان؟ باش ببریم موقع بیا بسیم خوشم بشم سیر بفرست با صاف رنشم برنز بسیمم مرغ بیترم تخم هر زنگی نادار همین تازه شما عروسی چردیم ازار هونه رو من یه ذره خانور همه چی شد انشالله درست میشه قصه نخور خیلی ممنون سازا مامان بیا تمام رنج کن مامان خیلی رنج کنی اینجا قرمز کن قرمزت کو نه این مشکی این مداده سیاه قرمزت کو پاشو تو بینم باید پاشو نیست دارم اینجا بیارمش این چیه؟ این ماما؟ چی؟ این؟ نه بیارم اینجا دادا بلا قرمز کنی ماما این باید دادایه این قرمزه من نقاشی بچشم برات خودت خب بچش خب اینو رنج کن دادالی رنجش کن ماما قرمز هست دوباره سرزا تو میخوای رنج کنی ماما این قرمز بچشمش برات گوشنه ترم دادا بس بده ابو پس بیا دوست داری ابو فضا؟ ابو فضا شما رو خیلی دوست دارم ماما با ادب باشین خوش بدین خب؟ خب بیا دو ترش بیا سرزا بزن ماما این تو سرش زرد بود دامنش صورتیه این صورتی این صورتیش کن خب با صورت خود صورتش کن بیا صورت این چه رنگی آبی اینو آفرین رنجا دیگه یاد گرفتی
لات میشیدم من لات میشیدم آفرین دخترم. بیا بینی نه ببین این قرمزه این آبیه. اونو قرمزش کن. قرمزه رو ماما درست کن تخمه درست کنم؟ باش. من میخوام ماما باش بعد تو درست میکنم. تخمه ما درست کنم بخورین. خب بعد با همه چی. یعنی سایسیه دلار کنم بگو اینی بیا بشین سجاد مامان. سجاد سرش به سجاد بگو بیا. مامان بیا اینو بخور. چیه؟ سجاد چیه؟ او فصلم خوبه؟ خسته نبود. خسته آب بیدیم نه؟ ما خسته آب بیدی از صبح تالا؟ پناه خردی دیگه بایی؟ تو ما درست شد مادم تو موقع بایی؟ راست یه سی تا دستم شروع سجاد غذا داری بینم خورن؟ غذا داری بسو؟ آره سرما خورد پس درست گیری اما مرغیتی نبید گوشتی ما رسیده نده خبر شدم بیرون گرش بیش بودی کمک هم بده دوست داری؟ گشنگ بود؟ ده تا باید تخم مرغ هستن تا درست کنم نه میرم زیاد بیادی یه جلو سر بیادی پیاز بشی؟ اونو هر کشه خودت باید بخوری بیا انا میرمش دوست داری نه تو بشخواب ما؟ بزن تو بشخواب هم خوب سر بشخواب بیا سر بیرش بیدونی اینا برای ستایش اینا برای تو اینا برای تو
بیا بشیم نون خر بیا غذا شوری جمع شما خردم به بسیار زیاده نه بخیر هم بزرده بشون نه خوبه من بستنی باش بیا بخر باید نمیده من خردم بخیر بسیار نخردن صدات شما ما سر و فعبون فرض بیاد چیه؟ من بستنی میخوام بستنی نه قاضی قاشی کوچولو کوچولو بیا قاشی باشه صبر کن همین قاشیه بسه قاشی این برای ستارش خانم خشنش اپا باشه یه دقیقه صبر کن بیا قاشی آره بخور طوری نیست قشنگ بیا جلو سر سفره که نریزی سردار بیا اینا رو ببر این نورا رو بذار توی افطار این سفره رو بذار توی افطار این نورا رو ستایش اینا رو بذار توی افطار اما شد برو ستایش گفتم این ماشین بیام داخل یه اسفاری رو جمع کنیم بیام تو ماشین در وارد زن شد من دوباره موقع هم پخش بکنم ماشین خوش بسن خشو بشه کلیدر کنه چیلی درسه؟ کلیدر در همون بره یه بار بود که این خبری یه جا خود کله گفت بخوره سبزی بیاسی مرغ مامان تمومه فکر چیز نمیسترم چی؟ پریش اومد پریش
Hani میبری سرم اومد بیدار شه ایره زرفل پشک تا اومد ترتیب و اون موقع که من نیری بیام اومد میره خیلی داد بیدار شه تازه زهرا خانم با ماماش اومد دیگه بعد زهرا خونه نبری قبلا چه مورد زنده چرتام کار چرتام سیش میده مرسه یه سر منم بازم میکنه زهرا بیکار زهرا من باش اون موقع که من چه دام نورداشت و قبول نکردی نه چندی؟ این هزار و پنج نه حالا خوش که حساب شدم چون خیلی بیده کاری حساب نکه؟ نه خلاق شاخش رای برجه نیسته هرچی یعنی درجه بگی؟ هرچی دیگه بیش دست خاطر از هر این ما تازه گاهی من عروسی کردیم یه خورده آرامش داشته بودیم هر روی یکی آنو بدبختی ما دیگه چاره نیست باید یه توی سگ دیگه هم نیسه یه زارهونه نبودی که آب یه به اون محاسبت پرستوری شکل کی گو؟ زهرا خانم؟ در کامه دروسی چه کامه فرمه دادنه چه پیامونو الان نیکی چی کنیم الان؟ باید چی کنیم؟ بدبختی تازه شروع و همین پیام اومایی رو؟ صاحب زمین؟ صاحب زمین هم آمد است شاش خیلی این چه بخار دوا پوشی نمیره پس دوا پوشی شده کار داشتم دستم بند بی بعد یه هم هی زنگ پوشی شده دستم بند بی هی زنگ خانه اپراتورشی که بینن گل پیام میده دیگه اول فاز نیره سر کار او سیده ده این ما هفته 4 تا فیلم میده هفته 4 تا فیلم میده یه هفته 4 تا 3 روز میرم سر کار اینو فکر کنن من نیرم سر کار مخه نیترم هر جا که برم سر کار فیلم بگیرم اجازه نیه همه فیلم برداری کنیم خاطر هم یه فیلم میگیرم از اون خون برم اون جایلی هم که بو فیلم بگیرم ایران فیلم میگیرم ولی همه داخلی برم فیلم برداری کنیم اجازه نیه بعضی از اجازه نیه هیچ کنی خواه فیلمشون بگیره الان صبح رفتم مثل کار نداشتم فیلم بگیرم میرم بیشترشون میرم فیلم بگیرم بچه در بردم میرم ویدیو بگیرم همین الان هم که بخوام برم این آشغاله خالی کنم بار دارم ولی وقتی نیل فیلم بگیریم باید چی کنیم؟ بیشتر مردم نیره زنده شکون بگیرم چند بار هم وقت باسه کار نیرم فیلم بگیرم تو رو بیتی شو بسوزه و شکون هم سی یوتیوب بخوام این فکر کنم نکنه برسه کار استرو شما ویدیو نیمی برسه کار صحبت کنی برسه کار برده برسه کار الان نونو چی کنیم این اداره زهرا خانم ما الان دست ما خالیه اداره خانم الان نامش دوباره گیا زهرا خانم باید کارش کنیم میگه رفت شکار کنم نامه داره به تا برش کار کنیم به تا هر کاری کنیم
اپراتور اون یه دونه مشکی ها بله. میزنن اونا. اینا آقا اون مشکی رو میزنن نمیزنن. بیرون بخوره. همش میزنن. سعدا خودت چیزی نخوری. بری تو اذیت نکنی. ببینی آشغال هست چیزی میبرن. میام توی کارتون. الو بله سلام خوبی؟ ممنون جونم من میام یه نیم ساعت دیگه میام یه نیم ساعت دیگه میام همونجا بارو میبرم الان بدم یه خورده آشغال بریزم تو ماشین با یه نیم ساعت دیگه میام آدرس بی زحمت بفرست برام آدرسا آدرس دارم همونجا قبلی بیام یا باید بیام جای دیگه نه یه جای دیگه ما میاد خب بفرست آدرس باشه دست در نکنه میام یه نیم ساعت دیگه میام خورده کار داشتم بدم خونه و نهار بخورم و یه خورده آشغال بود تو ماشین زدم جورش کنم و یه نیم ساعت دیگه میام تا بخوام برم اینا رو خالی کنم نیم ساعت دیگه میرسی؟ آره میام نیم ساعت میشه بیام یه فیلمی هم همونجا بگیرم چی میگیری؟ فیلم برای کانالم میخوام اینجا برای کانالم میخوام نه بابا برای بار بزنی این نباید بچینی جا فیلم برداری اونجا نیا کن بینه نه نیا کن چیز خاصی نی فیلم برداریه میخوام بار بزنم ببرم خالی میکنم که شما کرایه بهم میدین اینا یه فیلم بگیرم نمیشه نمیشه نه نه نگیر یکی میام خودم طوری نی باشه میام دست ده باشه خدا حافظ دیگه نیدم نه ما بخوای بار بزنی یا فیلم دیگه خب یه لحظه بیا در واس کن تا ما برم بیر موی تا بخوام برم اینه خالی سکن نیل الفیلم میگیری وقتی نیله باید سکن حالا جایی که بود برام سر کار بتونم بدون فیلم بگیرم با خانه اپراتور این فیلم میگیریم ولی وقتی نلن چاره ای نیست آشغال خالی کوی بارو دستت نره تمام راه و وسیله بسونم سیشون بیاد درست باش کار نداری سلامت خدا حافظ